باشم بیار اینجوری میاد اسم میاد بیار اینجوری میاد اسم میاد آره نه حالا چطور شده؟ پوری از منشوری شد سکوت نشانه منشوری آقای حالا فهمیدی خندش کجاست؟ باشی چه باختی
فقط دستش بذار بریم جلوتر. زنجوار به تا 8 هستش. چند تا انگشتری آرایشی هم خوب آرایشی هم خوب چند آقا نخود داریم چند این
آه. تو بازار چیکار؟ نه این میزنم